خب واضحه علتش وضع میدانه. این تروریستا، این معارضه در میدان تضعیف شدن. کسی که در میدان تضعیف بشه طبیعی هستش که در مذاکره هم چیزی رو نمیتونه به دست بیاره. اما سوال دقیق اینه که چرا در میدان تضعیف شدن؟ چه اتفاقی افتاده که الان هیچ امیدی به تقویت نظامی اینها ندارن و احساس میکنن که دارن از بین میرن این تروریستا؟ واقع همینه که یک نیروی مردمی در سوریه با الگو برداری از بسیج ما به اسم دفاع مردمی تشکیل شده. قبلا چجور بود؟ قبلا وقتی که در یه منطقه تروریستا می اومدن، ارتش سوریه میرفت با اونو جنگ میکرد. تروریستا خب سبکبال بودن، فرار میکردن. ارتش منطقه رو پاکسازی میکرد. خب یه جای دیگه درگیری میشد، مجبور میشد ارتش حرکتش سنگینه بره اونجا. دو مرتبه تروریستا برمیگردن تو همین منطقه. ارتش تصمیم گرفت با مشورت عزیزان که این بار هر منطقه رو پاکسازی میکنه، از اهالی خود اون منطقه یه نیرویی رو تربیت بکنه مثل بسیج ما، آشنا به منطقه، آشنا به اون محله، جلوگیری کنن. وظیفه اصلیشون و مسئولیت اصلیشون این باشه که جلوگیری کنن از برگشتن تروریستا. این کار که شد، مردم منطقه، مردم همون محله خیلی استقبال کردن. چرا؟ برای اینکه این نیروها شدن افتخار. دیگه اجازه نمیدادن که این محله بشه صحنه درگیری ارتش و تروریستا. هزینه‌شو کی باید بده؟ مردم منطقه، چون اونا کشته میشدن، اونا خونشون خراب میشد. این کار پشتیبانی مردمی پیدا کرد و گسترش پیدا کرد. امروز که من با شما صحبت میکنم حدود 90,000 تا از این عزیزان در مناطق، وقت نتیجهش چی شد؟ این شد که هر منطقه ای رو ارتش پاکسازی میکرد، حاکمیت دولت بر اونجا تثبیت میشد. مثل این نبود که دیگه گریز و فرار و این حرفا باشه، جنگ و گریز باشه. نه، به همین دلیل مناطقی رو که تروریستا اشغال کرده بودن از دست تروریستا خارج شد. وقتی خارج شد دیگه رو میز مذاکره تروریستا چیزی نداشتن. روحیه شکست، علل خصوص بعضی اختلافات بین خودشون و الی آخر که حالا صحبتش شده. پشتیبانان اینا، کسانی که اصلا این جریان رو راه انداختن که توانایی‌های ملت و دولت سوریه و ارتش سوریه که توانایی‌های ضد اسرائیلی بود در درگیری با خودشون از بین بره، خب ناچار هستن که الان وارد صحنه بشن که هم روحیه بدن به تروریستا، هم روحیه ملت و ارتش سوریه رو بشکنن. این بازی که الان را افتاده که میتونه تا حتی ضربه زدن به ارتش سوریه و ضربه زدن به سوریه هم پیش بره. هدف اصلیش اینه، چون در میدان کم آوردن، ناچار شدن به نیروی خارجی، دخالت خارجی متکی بشن، ولی بازی کردن با انبار باروته. همونطور که مقام معظم رهبری امروز فرمودند، معلوم نیست چطور میشه. جناب آقای لاریجانی هم الان در مقدمه پخش شده شما، اینجا یه جایی هستش که یک توانایی‌های بالای ضد اسرائیلی، چون دشمن اصلی اسرائیل بوده، آماده شده که هر منطقه تجمع صهیونیستی رو بزنه. آیا به اونجا کشیده خواهد شد؟ آیا از دست در خواهد رفت؟ یه سوالی هستش که حتما غرب باید از خودش بکنه، امریکایی‌ها باید از خودشون بکنن و دست به یه همچین ریسک بزرگی بزنن. ممکنه آمادگی‌های مختلفی داشته باشن، ولی ما میدونیم که گنبد آهنینی که امریکایی‌ها برای اسرائیلیا ساختن و خیلی هم شعارش دادن، در مقابل موشک‌های حزب الله و حماس و اینها مؤثر نبود. آیا میتونه در مقابل موشک‌هایی که از سوریه شلیک میشه مؤثر باشه؟ شاید تصور غربی‌ها اینه که الان یه نیروی زمینی دارن، همین تروریستا میخوان پشتیبانیش بکنن. این نیروی زمینی رو با نیروی هوایی و نیروی موشکی که با ارتش سوریه ادامه بده درگیری رو، که اون سیاستش که داشتن عرض کردم با جنگ کردن اینا توانایی ها تضعیف بشه، توانایی ضد اسرائیل تضعیف بشه، اون هدف رو دنبال کنن، یعنی تخریب بیشتر سوریه، اون چیزی که از الان هستش. ولی جای تأسف داره که بعضی از کشورهای اسلامی، بعضی از شاهان عرب دارن دعوت میکنن از کفار برای اشغال یک سرزمین اسلامی.